سلام. امروز میخوام خدمتتون طرز کار موتور 4 زمانه و یه سری نکات جالب رو بهتون توضیح بدم دربارش. توی این توضیحی که من میدم لطفاً ماوس رو دنبال کنید، متوجه میشید جایی که دارم توضیح میدم کجاست. مرحله اول موتور 4 زمانه مرحله‌ای که سوخت و هوا وارد میشه. این مرحله همونجور که میبینید سوپاپ ورود هوا و سوخت بازه. مرحله دوم مرحله کمپرس کردن و فشرده کردنه که باید دو تا سوپاپ بسته باشه. مرحله سوم مرحله‌ایه که کار انجام میشه و ما کلا این 4 مرحله رو انجام میدیم به خاطر اینکه این مرحله اتفاق بیفته، که بازم به خاطر اینکه انفجار انجام میشه دو تا سوپاپ باید بسته باشه. مرحله چهارم مرحله خروج دود هست که میبینید سوپاپ خروج دود باز. پایین که من اصلا این فیلم رو برای این قسمت پایینش که میگیرم یه توضیح داده، یه نموداری کشیده و من میخوام توضیحش بدم. خیلی نکات جالبی وجود داره. همونش که میبینید قسمت چپ این نمودار قسمت فشارش هست که با نمودار آبی با خط آبی نشون داده شده و سمت راست دماست که با خط قرمز نشون داده شده و پایینم درجه هست که میلنگ میچرخه و همینجور که میبینید از منفی 360 تا 360 رفته، در واقع دو دور زده که توی این مرحله 4 دور، توی این 4 مرحله دو دور زده میشه. من از مرحله یک شروع میکنم. ابتدا فشار رو توضیح میدم. تو مرحله یک که مشاهده میکنین آکولات تا اینجاست، به خاطر اینکه این موتور 4 زمانه تنفس طبیعی هست و سوپر شارژ و توربو شارژ نداره، وقتی که سوپا باز شده و داره مخلوط هوا و سوخت وارد میشه فشار ثابتی داره. مرحله دوم که مرحله که سوپاپو بسته میشن و فشار افزایش پیدا میکنه، پیستون رو به بالا میره. میبینید که فشار در ابتدا ثابت تقریبا و بعد با شیب کمی شروع میکنه به زیاد شدن و بعد هی شیبش زیاد میشه. در واقع توی این مرحله مشتق دومش مثبته، چون ابتدا شیب کم داریم بعد شیب زیاد داریم. دلیل اینم اینه که اگر میلنگ رو روی دایره مثلثاتی در نظر بگیریم و هر دوری که میزنن رو با یه دور دایره مثلثاتی یکی در نظر بگیریم، اون وقت حرکتی که پیستون انجام میده دقیقاً مشابه حرکتیه و کاریه که سینوس توی دایره مثلثاتی انجام میده. به همین خاطر وقتی که میلنگ داره 60 درجه رو توی موقعیت پایین طی میکنه، توی این موقعیت پیستون خیلی کم حرکت میکنه. اینجا 2 سانتی متر اگر روی این دایره در نظر بگیریم 2 سانتی متر حرکت میکنه. ولی اگر میلنگ همون 60 درجه رو توی این فاصله طی کنه، پیستون 9 سانتی متر تغییر میکنه. توی نمودار اون زاویه‌ای که طی کرده رو اگر 30 درجه در نظر بگیریم و از اینجا که ابتدای مرحله دومه در نظر بگیریم، 30 درجه طی میکنه از این نقطه تا این نقطه و میشه 1 سانتی متر. ولی توی اونجا که شیب بیشتر بود، اگر مثلا از اینجا در نظر بگیریم تا 30 درجه بالاتر، پیستون 4 سانت و نیم طی میکنه و این به همین خاطره که در ابتدا فشار کم شروع به زیاد شدن میکنه و بعدا زیاد بیشتر میشه. وقتی داریم روی دایره مثلثاتی میچرخیم سینوس این شکلی بالا و پایین میره. پیستونم دقیقا همین شکلیه. اگر من این میلنگ رو بذارم وسط دایره مثلثاتی، وقتی که میچرخه دقیقاً نمودار سینوس بالا و پایین میره. ادامه این مرحله میبینید که دوباره اینجا شیب کم کم زیاد شده و قبل از اینکه مرحله سوم که از اینجا شروع میشه برسیم،
اینجا شیب دوباره شروع کرد به کم شدن که بازم به همون دلیلیه که توضیح دادم، به همون دلیلی که اینجا شیب کم زیاد شد، اینجا هم به همون دلیل شیب یواش یواش کم میشه. اینجا ما وارد مرحله سوم میشیم که جرقه زده میشه، انفجار انجام میشه و طبیعتا یک دفعه فشار زیاد میشه تا جایی که دوباره پیستون شروع میکنه به پایین اومدن و دوباره فشار، چون حجم داره زیاد میشه، فشار هم دوباره داره زیاد میشه. در ابتدا به همون دلیلی که توضیح دادم شیب زیاد کم میشه، در واقع مشتق دوم خیلی مثبته، بعد از قدر مطلقش کم میشه، یعنی مقدارش کم میشه، به خاطر همین اینجا شیب کمتر شده. اینجا مرحله سوم تموم میشه. همینش که مرحله سوم تموم میشه، ابتدای مرحله چهارم به خاطر اینکه سوپاپ خروجی که دود ازش خارج میشه باز میشه، یک دفعه ما یه افت فشاری داریم که ویدیوی اولی که من گذاشتم توی یوتیوب که لینکش رو پایین این فیلم میذارم، دقیقا اون صدایی که ایجاد میشد که قرار بود انبار اگزوز اونو بگیره، دقیقا همین، به خاطر همینه. این تقریبا شکستی که اینجا میبینید به خاطر اینه که یه دفعه سوپاپ که باز میشه، یه دفعه فشار، یه دفعه مخلوط دود میخواد بیاد بیرون، یک صدایی ایجاد میکنه. این شکست به خاطر اونه و دوباره فشار ثابته به خاطر اینکه سوپاپ بازه، پیستون داره میاد رو به بالا و دیگه طبیعتا فشار ثابته و این سیکل دوباره ادامه پیدا میکنه هم به همین شکل. برای قسمت دما که مدار قیام مشخص شد، دقت کنید که دمایی که اینجا مشخص شده دمای موتور نیست یا دمای آب رادیات، در واقع دمای هوای داخل سیلندره. برای این بخش من به این نشستم که مرحله اولش رو که از اینجا تا اینجاست رو بعد از مرحله چهارم توضیح بدم، اونجا توضیح دادنش راحت تره. در نتیجه الان از اینجا شروع میکنیم که مرحله دوم هست و مرحله فشرده کردنه. همونش که میدونید فشرده کردن یه عمل گرمازده هستش، به همین دلیل فشار مقدار کمی افزایش پیدا کرده تا مرحله دوم تموم بشه. مرحله سوم که از اینجا شروع میشه، مرحله‌ای که جرقه زده میشه و انفجار صورت میگیره. همینجور که میبینید دما یک دفعه زیاد شده، دقت کنید همونجا که دما یک دفعه زیاد شده، فشار هم یک دفعه زیاد شده، به خاطر همین انفجار که صورت گرفته. بعد دقیقاً این نقطه دیگه ماده سوختی تموم شده و همه انفجار صورت گرفته و دما شروع میکنه کم شدن، مثل وقتی که آتیش رو خاموش میکنید. ضمن اینکه دلیل دیگه ای که دما داره کم میشه اینه که پیستون داره میاد رو به پایین، حجم داره زیاد میشه، دقیقاً برعکس این قسمت که دما زیاد میشه به خاطر اینکه داره حجم کم میشه، اینجا دما کم میشه به خاطر اینکه داره حجم زیاد میشه و تا آخر مرحله سوم همین شکلی. در ابتدای مرحله چهارم میبینید که یک دفعه دما کم شده به خاطر اینکه سوپاپ خروج دود باز شده، دوباره حجم زیاد شده، دما کم میشه و دود داغ خارج میشه و به همین شکل ادامه داره. در واقع این قسمت به خاطر این ثابته که سوپاپ باز شده، در ابتدا یک دفعه دما کم شده ولی بعد پیستون داره میاد رو به بالا و در نتیجه دما ثابته، نه خنک میشه نه گرمتر میشه. بعد برمیگردیم مرحله اول که قرار شد بعد از مرحله چهارم توضیح بدم. در ابتدا دقیقاً دما هم حدود 1000 درجه‌ای که اینجا بود، ولی بعد این که دفعه به شدت کم میشه به خاطر اینکه مخلوط سوخت و هوا وارد میشه و طبیعتاً دماش خیلی کمتر از دودیه که خارج شده. در نتیجه هوای داخل سیلندر یک دفعه کم میشه و به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه تا آخر مرحله. ممنون که مشاهده کردین، امیدوارم آموزنده باشه.